درود بر شما علاقه‌مندان و کنجکاوان عاشقانه ها. انتخاب همسر و همراه همواره یکی از سرنوشت سازترین تصمیمات زندگی هر فرد بوده است. تصمیمی که نه تنها بر آرامش فردی و شادی فرد اثرگذار است، بلکه بر موفقیت‌های اجتماعی، روابط بین فردی و میراثی که از خود به جا می‌گذارد مؤثر است. داستان عاشقانه کوروش و کاساندان که تنازی‌های آرایی و ادبی بر آن لطافت بخشیده است، پاسخ به این سوال رو دارد که چه ملاک‌هایی برای انتخاب همسر از دیدگاه روانشناسی تکاملی مد نظر است. با هم این داستان را نوش کنید. آستیاک شاه قدرتمند ماد بود. خوابی هولناک دید که از دختر محبوبش ماندانا تاکی میروید که سراسر آسیا را در سایه میگیرد. کاهنان مغ با ترس این خواب را چنین تعبیر کردند: فرزند ماندانا روزی سلطنت تو را خواهد گرفت. آستیاک احساس خطر کرد و تصمیم گرفت دختر خود را به کمبوجی اول، شاه کوچک انشان از قوم پارس دهد که تهدیدی برای او نباشد. کمبوجی مردی ملایم، متواضع و فرمانبردار بود که آستیاک او را بی خطر می‌دانست. از این ازدواج کودکی متولد شد که او را کوروش نامیدند. اما آستیاک باز خوابی دیگر دید. این بار از دختر او آبی جاری شد که تمام دنیا را فرا گرفت. کاهنان هشدار دادند که نوه او به زودی تهدیدی بزرگتر خواهد بود. آستیاک به هارباگ، یکی از فرماندهان مورد اعتمادش، دستور داد کودک را بلافاصله به قتل برساند. هارباگ که توان کشتن نوزاد بیگناه را نداشت، کودک را به چوپان شاه سپرد تا او را در کوههای دور افتاده رها کند. اما چوپان و همسرش که تازه فرزند مرده‌ای به دنیا آورده بودند، جسد فرزند خود را به هارباگ نشان دادند و عنوان کردند فرمان را اجرا کردند و بزرگ کردن و پرورش کوروش را به عهده گرفتند. کوروش در کوهپاهای سرسبز پارس با محبت و مهربانی چوپان و همسرش با عشق و در دامان طبیعت بزرگ شد. این تربیت در طبیعت و دور از تجملات دربار شخصیت ساده، عادل و نزدیک به مردم کوروش را شکل داد. او کودکی باهوش، شجاع و رهبر طبیعی بود. حتی در بازی‌های کودکانه دوستانش او را به عنوان شاه انتخاب می‌کردند. روزی هنگام بازی کوروش فرزند یکی از اشراف ماد را به خاطر نافرمانی تنبیه کرد. این ماجرا به گوش آستیاک رسید و او کوروش را احضار کرد. وقتی آستیاک کوروش را دید، در چهره او شباهتی به خاندان خود یافت و حقیقت آشکار شد. آستیاک از هارباگ خشمگین و برای انتقام پسر او را کشت و گوشتش را در ضیافتی به خورد هارباگ خوراند. سپس کوروش را نزد پدر و مادر واقعیش ماندانا و کمبوجی فرستاد. ماندانا پس از سالها دوری فرزندش را در آغوش گرفت و با محبتی بی پایان او را پرورش داد. او نه تنها مادری مهربان بلکه معلمی فرزانه بود. او مدرسه‌ای برای کوروش و پسران همسال او بنا نهاد که در آن تیراندازی، سواری، اخلاق و عدالت آموخته می‌شد. آموزه‌های ماندانا بذرهای بنیادین پندار نیک، گفتار نیک و کردار نیک را در وجود کوروش کاشت. داستان کوروش توسط هرودوت، تاریخ‌نویس یونانی، نوشته شده است که ترکیبی از افسانه‌سازی و حقایق تاریخی است. این روایت از الگوی قهرمان رها شده پیروی می‌کند، الگوی جهانی که در اساطیر سایر ملل نیز دیده می‌شود. موسی در رود نیل رها شد، زئوس و پدر فرزندخوارش کرونوس و حتی سوپرمن که در داستان‌های مدرن دیده می‌شود. ساخت افسانه‌ها بر اساس الگوی قهرمان رها شده اهداف سیاسی ظریفی در خود نهفته دارد. اینکه خدا همراه این قهرمانان است و حمایت او را دارند. کوروش که اکنون جوان دلیر و فرزانه شده بود، روزی در یکی از مهمانی‌های دربار دختری را دید که همه را مجذوب خود کرده بود. نام او کاساندان بود، دختر فرناسب از خاندان هخامنشی. او نه تنها زیبایی چشمگیری داشت، بلکه عقل و فراست او در گفتارش آشکار بود و از خانواده‌های اصیل ایرانی و از متحدان خاندان هخامنش بودند.
کوروش از همان لحظه نخست دل به کاساندان باخت. روزی کاساندان در کنار آبشاری ایستاده بود با موهای بلند مشکی که در باد می‌رقصید. ناگهان کاساندان بر سنگی لیز خورد و به طرف استرخ کوچکی در میان باغ افتاد. کوروش با چابکی به سویش پرید و او را در آغوش گرفت. چشمانشان به هم گره خورد و در آن لحظه زمان ایستاد. فقط صدای آبشار و تپش قلب‌هایشان. کوروش آهسته کاساندان را بر پای خود ایستاند و در حالی که هنوز دستان او را در دست داشت، گیره طلایی غلاف شمشیر خود را که نشان خاندان هخامنشی بر آن حک شده بود بیرون آورد و در دستان کاساندان نهاد و گفت: این نشان از دل من باشد بر تو تا پیمان ما جاودانه بماند. من کوروش پسر کمبوجی و ماندانا تو را خواستگارم تا ادامه مسیر زندگی کنار هم باشی. چشم جذاب کاساندان درخششی نشان داد، چرا که او نیز دل به کوروش داشت و در او ویژگی‌های برجسته مردانه می‌دید و منتظر این درخواست بود. گیره را به سینه فشرد و پاسخ داد: و من کاساندان دختر فرناس تا نفس در سینه دارم در کنار تو خواهم ماند، در شادی و غم، در جنگ و صلح همراه و هم سفرت خواهم بود. مراسم ازدواج کوروش و کاساندان طبق آیین‌های زرتشتی با شکوه و فرح برگزار شد. آتشی مقدس افروخته شد و آن دو دست در دست هم پیمان زناشویی بستند. تحلیل را بشنوید و باز ادامه داستان را خواهیم داشت. انتخاب همسر ریشه در نیازهای تکاملی بقا و تولید مثل دارد. روانشناسی تکاملی که گسترش یافته نظریه تکامل داروین هست به این مسئله پاسخ داده است. باز روانشناس تکاملی نشان داد که معیارهای انتخاب جفت در مردان و زنان متفاوت است و با نیازهای تکاملی خاص هر جنس همخوانی دارد. این معیارها را از منظر کوروش و کاساندان بررسی می‌کنیم. از منظر تکاملی جذب فوری کوروش به کاساندان محصول ترکیبی از سیگنال‌های ناخودآگاه بود که نشان دهنده ارزش تولیدی مثل و اجتماعی بالاست. از نظر کوروش، کاساندان این معیارها را به طور کامل برآورده می‌کرد. موهای بلند و چشمان درخشان او، پوست شفاف و زیبایی چشمگیرش و حرکات ظریف او همگی نشانه‌های بیولوژیکی سلامت و قدرت باروری بودند. در نظریه تکامل، زیبایی صرفاً یک مفهوم فرهنگی نیست، بلکه شاخصی از سلامت ژنتیکی است که پتانسیل بارداری سالم و انتقال ژن‌های مطلوب را نشان می‌دهد. هوش و فراست کاساندان در گفتارش آشکار بود، نشان دهنده توانایی‌های شناختی بالا. از دیدگاه روانشناسی تکاملی، هوش زنان ارتباط مستقیم با توانایی پرورش فرزندان، حل مسائل پیچیده و مدیریت منابع خانواده دارد. کوروش به عنوان یک رهبر آینده نگر ناخودآگاه به همسری نیاز داشت که در تصمیمات استراتژیک مشارکت کند و فرزندان هوشمندی تربیت کند. اصالت خانوادگی و جایگاه اجتماعی، تعلق کاساندان به چنین خاندانی که دوست و همراه خاندان هخامنشی بودند یک عامل حیاتی در انتخاب کوروش بود. از منظر روانشناسی تکاملی، مردان به ویژه رهبران و حاکمان به زنانی از خانواده‌های معتبر جذب می‌شوند، چرا که این پیوند نه تنها ژن‌های خوب بلکه منابع اجتماعی، شبکه‌های قدرت و مشروعیت سیاسی را تضمین می‌کند. همچنین بر اساس مفهوم عقده اودیپ فروید و نظریه دلبستگی، کوروش به طور ناخودآگاه در کاساندان ویژگی‌هایی از مادرش ماندانا را می‌دید. ماندانا خود یک زن شاهزاده مادی، زیبا، فرزانه و از خانواده‌های اصیل بود. کوروش با این ویژگی‌های آشنا و دلپذیر به صورت ناخودآگاه کاساندان را برگزید. از سوی دیگر، جذب کاساندان به کوروش نیز از دیدگاه روانشناسی تکاملی توجیه دارد. طبق تحقیقات باس، زنان به طور غریزی به مردانی جذب می‌شوند که توانایی تأمین منابع، محافظت و جایگاه اجتماعی بالا دارند، ویژگی‌هایی که بقا و رفاه فرزندان را تضمین می‌کند. کوروش پسر کمبوجی شاه انشان و نوه آستیاک شاه ماد بود.
این موقعیت نه تنها دسترسی به منابع عظیم را به همراه داشت، بلکه امنیت سیاسی و اجتماعی بالایی را برای کاساندان و فرزندان آینده‌اش تضمین می‌کرد. در دوران باستان، جایی که جنگ‌ها و رقابت‌های قدرت رایج بود، انتخاب شریکی با قدرت و حمایت خانوادگی قوی یک استراتژی بقای ضروری بود. کاساندان در کوروش ویژگی‌های فراتر از قدرت دید: شجاعت، صداقت و عدالت‌خواهی. این صفات نشان دهنده ثبات رفتاری و قابلیت اعتماد بودند. زنان از منظر تکاملی به مردانی جذب می‌شوند که نه تنها منابع دارند، بلکه تمایل به سرمایه گذاری بلند مدت در رابطه و خانواده را نشان می‌دهند. عدالت و صداقت کوروش تضمین می‌کرد که او شریکی وفادار و پایدار خواهد بود. شخصیت کاریزماتیک مردان و خلاق بودن آنها از جمله دیگر ویژگی‌هایی است که زنان جذب مردان می‌شوند. همچنین طبق نظریه فرزند جذاب Six Son Hypothesis در روانشناسی تکاملی، پاسخ این سوال دارد که چرا کاساندان به درخواست کوروش پاسخ مثبت داد. چون آینده ژنتیکی فرزندان خود را در کوروش می‌دید. فرزندانی چون بردیا و کمبوجی که از هوش، جذابیت و کاریزما برخوردار باشند. و اما لحظه‌ای که کوروش کاساندان را در آغوش گرفت و چشمانشان در هم گره خورد. عمل نجات نمایش مستقیم از توانایی کوروش در محافظت بود، یکی از اصلی ترین معیارهای انتخاب جنسی زنان از نظر روانشناس تکاملی. نگاه عمیق به چشمان یکدیگر. همچنین آغوش گرفتن باعث آزادسازی اکسیتوسین، هورمون پیوند اجتماعی و عشق می شود که احساس اعتماد و دلبستگی را تقویت می کند. دادن گیره طلایی با نشان خاندان هخامنشی یک سمبل قدرتمند از تعهد و اختصاص است. از منظر تکاملی، ارائه هدایا و نشانه‌های ارزشمند نشان دهنده تمایل مرد به سرمایه گذاری در رابطه است. روزگار سپری شد و کمبوجی پدر کوروش درگذشت و کوروش شاه انشان شد. او پیام مخفی از هارباگ دریافت کرد تا به سرزمین ماد لشکر کشی کند و هارباگ با بخشی از سپاه ماد به کوروش پیوست. کوروش پدر بزرگ خود استیاگ را شکست داد، ولی با بزرگواری جان پدر بزرگ خود را بخشید. با این پیروزی کوروش ماد و پارس را متحد کرد و خود را شاه ایران نامید و کاساندان ملکه 28 کشور آسیایی شد و همراه کوروش در مدیریت این امپراتوری عظیم کمک کرد. کاساندان حامی بزرگ معبد آناهیتا، ایزد بانوی آب و باروری بود و در ساخت معابد و ترویج آیین‌های زرتشتی نقش داشت. کاساندان و کوروش صاحب فرزندانی شدند. نخستین فرزندشان کمبوجی دوم، پسر دلیر و جاه طلب. سپس بردیا به دنیا آمد، جوانی مهربان و عادل. دختران آنها آتوسا، رکسانا و برخی روایات آرتیسیون بود که هر یک به نوبه خود در تاریخ ایران نقش‌های مهمی ایفا کردند. کاساندان فرزندانش را با محبت و همراه با آموزه‌های اخلاقی پرورش داد و اینک بابل بزرگترین شهر دنیای باستان بود. پادشاه بابل مردی ستمگر و منفور بود. کوروش می‌دانست که فتح بابل نه با شمشیر بلکه با عدالت و انسانیت ممکن است. او پیامی به مردم بابل فرستاد و با آنها وعده داد آزادی و احترام به آیینشان را خواهد داشت. این استراتژی کلید پیروزی کوروش شد. کوروش به بابل حمله کرد. سپاه بابل در کنار رود دجله شکست خورد و شهر بدون جنگ و خونریزی دروازه‌های خود را به روی کوروش گشود. مردم بابل کوروش را نجات بخش خود دانستند و شاخه‌های نخل زیر پای او گستراندند. کوروش بر تخت پادشاهان بابل نشست و کاساندان در کنار او به عنوان ملکه بابل قرار گرفت. کاساندان با خرد و درایت جهانی که داشت در میراث بشردوستانه نقش آفرینی کرد. او با عشق در کانون زندگی کوروش قرار داشت و این عشق بود که به کوروش این اجازه را داد تا دنیا را به گونه خاص مدیریت و رهبری کند.
کاساندان با تربیت فرزندانی چون آتوسا که بعدها همسر داریوش بزرگ و تاثیرگذارترین ملکه ایران شد نشان داد که توانسته است همان ویژگی‌های قدرت فکری، فرزانگی و نقش سیاسی فعال را به دختران خود منتقل کند. والدین نه تنها ژن‌های خود را منتقل می‌کنند بلکه الگوهای رفتاری، ارزش‌ها و دانش را نیز به فرزندان خود آموزش می‌دهند. فرآیندی که انتقال فرهنگی نامیده می‌شود و به اندازه انتقال ژنتیکی برای نسل آینده اهمیت دارد. اما کاساندان هنگام زایمان فرزند آخرشان جان به جانا تسلیم می‌کند. مرگ کاساندان همسر و مشاور کوروش بزرگ چنان ضربه ژرف به او وارد کرد که این پادشاه جنگ دیده را بر بالینش بگریستن واداشت. کوروش دستور داد که در سراسر امپراتوری ایران 6 روز عزای عمومی اعلام شود. جسد کاساندان را با موکبی با شکوه به پاسارگارد بردند. کوروش دستور داد که بنایی ویژه برای کاساندان ساخته شود. برخی معتقدند که زندان سلیمان در پاسارگارد در واقع آرامگاه کاساندان است. کوروش خواست که آرامگاه همسرش نزدیک به آرامگاه خودش باشد تا حتی پس از مرگ نیز در کنار هم باشند. کوروش هرگز همسر دیگری برنگزید. کاساندان برای کوروش تنها یک همسر نبود، یک مشاور سیاسی خردمند، یک شریکی در حکمرانی و محور اصلی کانون خانواده. اعتماد کوروش به خرد کاساندان فراتر از عصر و زمان خودش بود. او از این جهت بود که برای زنان و بانوان ارزش و جایگاه خاصی برخوردار بود. پیوند کوروش و کاساندان بیش از یک داستان عاشقانه، یک استراتژی خردمندانه بود که تاریخ را تغییر داد. اگر به افسانه‌های عاشقانه کهن علاقه‌مندید و تحلیل روانشناختی اون رو می‌خواهید بشنوید، کانال را سابسکرایب کنید و این ویدیو رو برای دوستانتان ارسال کنید. امروز ما به عنوان میراثداران این سرزمین حامل بخشی از نور آن انتخاب بزرگ هستیم. نوری که نشان می‌دهد تمدن‌های ماندگار با خود عشق، خرد، احترام و عدالت رو به دنبال دارد. انتخاب سرنوشت ساز 2 نفر و امپراتوری عظیم. تا درودی دیگر، بدرود.